إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. آیت 89 دیروز در حالت خوف خوانده بودم گمان میکنم. در آیات قبلی الله متعال مؤمنا را که در حق گروه منافق دو گروه شده بودند. یک گروه دفاع از امو منافقین میکردند که پس گشته بودن. الله متعال با وصف که اعمال ظاهری یعنی نشانه های ظاهری کفرشان واضح بود، الله متعال کسانی که دفاع از وا میکردن از مسلمانان واره سرزنش کرد. چطور شما از وا دفاع میکنی و در بینتان دو جماعت جور شده؟ اون مردم ها خو علامات آشکارای کفرشان واضح هست، از او خاطر اون مردم ها را دفاعش به هیچ وجه ممکن نیست. چرا؟ کسانی که هجرت نمیکنه از دار کفر به دار اسلام، معلوم شد که او محبت با دین الله نداره، با وصفی که عذر برایشان موجود نیست. اگر واقعا دین دوست داشته باشند حتما برای نصرت پیامبر صلی الله علیه و سلم دار و دیار خود ترک کرده در دار هجرت میره و نصرت پیامبر صلی الله علیه و سلم در جهاد میکنه. پس زمانی که یا هجرت نکردن معلوم شد که مردمان مخلص نیستن و در حق از او هیچگاه شما در بینتان اختلاف نکنین، بلکه او مردم مستحق قتل هستند هر جایی که گیر شود، به خاطر که در او زمان شرط قبولیت اسلام هجرت بود. اگر کس هجرت نمیکرد در دار کفر باقی میماند، معلوم شد که او چی نیست. اگرچه آل شرط برای ایمان هجرت نیست، اما هرگاه یک مؤمن بنده مؤمن در یک جای زندگی میکنه که قدرت نداره بالای انجام دادن احکام اسلامی، در اون صورت هجرت سرش فرض است. اگر این هجرت نمیکنه اموجا باقی میمانه، الله متعال دیگه او را عذاب میده. مثل که حال یک تعداد مردم ما از دار اسلام به دار کفر حرکت میکنه و اونجا میره، در حالی که در اونجا نه ناموسشان مسئول است و نه مسائل دینشان و نه توانمندی زیر داره که تمام احکام اسلام اونجا در سر برسانه. از امو خاطر هجرت کردن در دار کفر یا رفتن در دار کفر برای خود شرطا داره. یکی که ضرورت موجود باشه، تا ضرورت موجود نباشه انسان باید در دار کفر نروه. ضرورت یا است که انسان مریض است، علاجش در ممالک اسلامی نمیشه، در دار کفر در اونجا علاجش میشه. یا است که مسائل تجارت است، میره معاملات داره قطعی مردم چیزی خرید و فروش میکنه. یا است که برای تحصیل میره، در صورتی که علم ضروری باشه و دیگه جا هم رای حصولش موجود نباشه، تو سفر میکنی در دار کفر. این برای تو جایز است، خو شرط داره. اگر اول شرطش همی ضرورت است، وجودی ضرورت است. دوم شرطش است که این تقوای کامل داشته باشه که از شهوات خود نگاه بکنه. چرا؟ دار کفر مملو از شهوات است، زمینه برای انجام دادن کارهای فحاشی و عیاشی خیلی زیاد است. اگر کسی تقوای درست نداشته باشه در همچون کارهای غلط و ناروا و زنا واقع میشه. سوم شرطش است که این معلومات کافی در مورد اسلام داشته باشه تا که رد شبهات کرده بتانه. چرا؟ در دور کفر که هر کس میروه اونجا مردمای معذف هستند برای این کار که مسلمان‌ها را مورد اعتراض و انتقاد قرار بدن، شبهه را ایجاد کنه در قلبایشان. خصوصا کسایی که بورسای تحصیلی برشان میبره در مراکز تعلیمی از وا مستشرقین وجود داره. مستشرق امو علمای را میگه که وا از اسلام مطالعه میکنن اما خود عقیده به اسلام نداره، فقط نقطه های را وا جستجو میکنن که علیه مسلمان انتقاد کنه، شبهه ایراد کنه و اینمیسته که فکر از این را دیگرگون بسازه. از امو خاطر اگر کسی معلوماتی کافی از اسلام نداشته باشه ده همچو دیار میره و سفر میکنه، مورد اینمی هجوم قرار میگیره.
از زودی که در ایمان خود از دست میده. چی جای ازی که هیچ ضرورت نباشه مردم صرف به خاطر راحت که اونجا راحت است در اونجا حرکت میکنه، این بسیار بد است. چرا؟ اگر اونجا نعوذ بالله تو یک حکم اسلامی را انجام داده نمیتونی، اجرا کرده نمیتونی، الله متعال تو را مؤاخذه میکنه. اگر تو را برای ریش نمیمانه و زنی تا برای حجاب نمیمانه، اونجا باقی ماندنم برای مسلمان حرام است که بگذاره و از مملکت اسلامی به اون مملکت سفر کردنم حرام است. چرا؟ که یک حکم اسلامی مگر تو قدرت به اجرایش نداری، از اونجا باید تو فرض است که هجرت بکنی. چی جای از اینکه از دار اسلام بروی در دار کفر. این موضوع بسیار مهم موضوع است در این اواخر یا در این عصر حاضر ما که یک تعداد برادرای ما با این خاطر که اونجا راحت است، در وطن جنگ است، اونجا میروه. جنگ خود در وطن است، اما این فتنه را کی از بین میبره؟ اگر تو شانه را خالی میکنی، خب میدان را برای کفر اعلا کردی، پس کل امو غلبه کفر حاصل است. تو باید شانه بدی، مقابله بکنی، مبارزه بکنی تا که ملت خود آزاد بکنی و دفاع از دین اسلام بکنی. اگر تو هم حرکت میکنی میروی او من بروم، خیر دفاع از دین کی میکنه؟ این بسیار گپ نادرست است. از همون خاطر کسانی که در دیار کفر باقی میمانند و نمیتوانند که احکام اسلامی را به وجه درستش انجام بدن، بالکل سرشان فرض است که دار کفر اعلا کرده، ولو که اینجا خیلی سختی سرش میآید، نان پیدا نمیکنه، فقر و فاقگی است، بی امنی است. اینمی بی امنی ها بهتر است از آن که نعوذ بالله اونجا یک حکم اسلامی را اجرا کرده نمیتونی. بازم مردمایی که در اونجا زندگی میکنه باید ادای مسئولیت خدا بکنه، من حیث ازی که دعوتگر باشن، برای دین خدمت بکنه، دعوت بده، راهی را برای خود آماده بسازد. غیر از او در اونجا زندگی کردن نادرست است. در یک حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید که آتش مسلمان باید آتش کفار نبینه، یا یکی به دیگه آتششان معلوم نشود. اینقدر دور از کفر زندگی کردن ضروری است. علت است که انسان همیشه متاثر میشه، تاثیر پذیر است، محیط سرش تاثیر میکنه، اخلاق، روش، تمام عنعنات از او سر اولاد، سر خودی تو تاثیر گذار است. نمیتونی. چی جای ازی که عالی نظر به قصه های بعضی دوستا که در اونجا زن دختر هیچ کس در اختیارت نیست، با هر کسی که رفت و هر کس در خانه آورد، حتی سری توی اعتراض بکنه، عریضه میده، پلیس میاد، اگر تو قهر شدی یا بد چیزی زدن و کندن کردی اولادی تا، دیگه پلیس میاد تو را میبره بندی میکنه و دیگه هم تو را شکنجه میکنه. در این طور حالتا کدام کسانی که از اینجا سفر میکنه اونجا اولادشان خراب شده، اگر کافر میشه، اگر گناه میکنه، پدر و مادر در اونمو گناه شریک است، به خاطر که عامل گناه برای اولادا اینمی کسایی شده که اونجا برده شه. این موضوع هجرت خیلی مهم موضوع است و غیر از او مسلمان باید در جای زندگی بکنه که حکم اسلامی را آزادانه در سر رسانده میتونه. الله متعال بعد از او وجه زیر بیان میکنه که سیکو کفار نمیخواه مسلمانان ترقی بکنه، پس شما راه دوستی را راه ازوا نگیری، فکر نکنی که دوست هستن. چرا؟ یا همیشه کمین میگیره، تلاش میکنه شما مثل ازوا نعوذ بالله کافر باشه، با هم برابر شوه. تمام زحمات و کوشش‌ها و محنت ازوا به اینمی خاطر است. لیکن و کسایی که هجرت نمیکنه با وصفی که در زبان کلمه اسلام رانده، اگر شما گیر کردیش بکشیش، پس امو فرقه که دفاع از اون مردم میکرد، الله متعال سرزنش کرد شانه و دلیل و علتش بیان کرد که از اون مردم دفاع کردن نادرست است. علتش است که اسلامشان اسلامی واقعی نیست، بلکه اسلام ظاهری و زبانی است. اگر واقعا مسلمان باشه، مسلمان پیغمبر علیه السلام خیلی نیاز برای مجاهدین داشت، او یا قرار در خانه خود نشسته هستند، هجرت نمیکنه. از این معلوم شد که نصرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم در روز زمان فرض بود. هر کسی که اسلام می آورد باید به نصرت پیامبر می پرداخت. اگر کسی از نصرت پیامبر دست می ورداشت، سخت مورد عتاب قرار می گرفت. مثل منافقین واره که الله متعال واره کافر معرفی کرد. حتی او کسانی که از روی سستی و تنبلی شریک در جهاد نمی شد، الله متعال واره هم سرزنش کرد. 3 صحابه که بنابر سستی و تنبلی خود در جنگ تبوک شریک نشد، تا 50 روز الله متعال توبهشان قبول نکرد و از طرف پیغمبر علیه السلام اعلان شد نزدیکترین دوستش قطش سخن نگویه و سخن بند بکنه و حتی زنایشان از بستره با هم از خانه با هم جدا شوند. در خانه پدر بعضیشان روان کردن.
حالی ما میبینیم که در دین مقدس اسلام چقدر اهمیت برای جهاد است و کسی که از جهاد شانه را خالی میکنه در اسلام چقدر مورد سرزنش قرار میگیره. پس او مردمانی که جهاد خود بگذار، ترغیب به سوی جهاد بگذار، عمل و کوشش برای جهاد بگذار، در صف کفار استاد بشه، برای کفار فعالیت میکنه، سرنوشت و عاقبت او مردم چی باشه؟ این دنیا هیچ کس اینطور باقی نمانده که هوشیار نباشه. اگر مردم برای خود حیله ها یا دلایل ابلیسی را جور نکنن که والا چی طور است چی طور نیست، این گپا را کلگی میدانه. کافر همیشه در ضرر اسلام است و امیر دوست داره که ما مثل از واشه امیالی هر قدر نیروها آمده تلاششان به ایسته که افغانستان مثل فرانسه بگرده، زنش مردش مکمل فحاش عیاش نعوذ بالله بیدین شرابخور، اما کل فسادات اخلاقی درش موجود باشه. امی آرزویشان است. ای گپی من نیست، گپی که الله متعال است. ودوا لو تکفرون، یا دوست داره اگر شما کافر شوی باز حالت کفری را اختیار بکنه. کما کفروا، مثل که وا کافر هستند، فتکونون سواء، شما شوی امرای از و برابر. فلا تتخذوا، وقتی اینطور مردم آرزوی از یا نیت و اراده از یا فاسد است و میخوان که شما مثل از و کافر باشه، به کدام امراض مهلکی که وا مبتلا شده شما را مبتلا میسازه. مرض ایدز در یک مملکت اسلامی به چشم دیده نمیشد، از دستی که فحاشی و عیاشی را اینجا آورد اینجا زیاد شد. تا یک وقتی را که مهاجرت ها نبود در افغانستان کسی ایرون نمیشناخت، خشخاش هیچ موجود نبود. امروز بی افغانیا در کدام چیستا معیار در مسئله ایروین و ای گپا مبتلا شدن. این کلش برکت اونمو رفتنا و سفرها در ممالک کفری است که وا همیشه تلاش دارن این مملکت ها را نارام بگذاره، در بدر بسازه. الله متعال چی دستور میده به مسلمانا؟ فلا تتخذوا منهم اولیاء، نگیری از یا کسی را شما به دوستی. همو کسایی که اظهار ایمان نکرده در مکه اما هجرت نکرده قطعا از راه دوستی را در پیش نگیره. دین مقدس اسلام صفش خیلی مشخص و واضح است. به ایله و بانه یک رشته را به خود پیدا کرده نمیتونی قطع از راه دوستی را بگیری. مثل که در زمان کمونستا والا اوجا بچه است ماموری دولت است، نه کمونست است، ترک و علاقه را رابطه را. اسلام اینمی گپا میزنه که ولو که تو رشته نسبی قوی داری اما چون که در اسلام از پیش جداست تو دیگر روش و رفت آمد قطعش ترک بکن. الله متعال میره میگه حتی یهاجروا فی سبیل الله، نگیری یارا به دوستی تا ای که هجرت بکنه در راه الله. هجرت هم به خاطر مقصد دیگه نه، در راه الله هجرت بکنه به خاطر دین الله، به خاطر اعلاء کلمت الله. فان تولوا فخذوهم، اگر یا اعراض میکنه از هجرت نمیکنه ولو که کلمه طیبه میخوانه نمازم میخوانه، فخذوهم بگیرشه، وقتلوهم بکششه، حیث وجدتموهم، در هر جایی که شما یافته، هر جایی که یافته از بین ببرشه. چرا؟ شرط اسلام در او زمانی بود که هجرت بکنه. علت چیسته؟ علت ایسته که وقتی از زن، از فرزند، مال، از متاع زندگی تیر نشدی معلوم شد که اسلام در قلبت جا نگرفته. اسلام خو از تو تقاضای قربانی را میده که همه چیز یک طرف بکو، فقط لحاظ اسلام بکو. از این برای ما درس است که اگر ما در تمام معاملات زندگی خود اسلام ترجیح ندادیم، بالای امور رشته‌داری خود، دوستداری خود و قومداری خود، اسلام ما ناقص است. اسلام کامل نمیشه. اسلام کامل وقتی میشه که واقعا ما محبت ما با دین زیاد باشه، با الله و رسول الله زیاد باشه. چرا پیغمبر اسلام چرا میگه لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین. ولا تتخذوا منهم ولیا، نگیری از یا کسی را دوست، ولا نصیرا، کسی امداد کننده را برای خود، هیچ از یا نصرت هم نخواه، دوست هم نگیره. الا الذین، بله دو طایفه را الله متعال مستثنا میکنه که قطع از جنگ نکنه، نکشیشه. چرا؟ اسلام همیشه قطعی کسی که تعهد و پیمان امضا کرده اونمو تعهد و پیمان خود در سر میرسانه. چرا؟ اسلام وفاداری را در تمام پیمانا امر تاکیدی کرده. هیچ وقت مسلمان غدار فریبکار نمی باشه. پس تا وقتی که وا پیمان صلح امضا میکنه قطعی شما همراه شما سر و کار و جنگ نداره، شما بالکل برای از وا تعرض نکنه. اسلام برای شما اجازه نمیده که واره باز بکشه. یک طایفه ایسته که در ظاهر فریب میده شما را، میآید فکر میکنی که این قطع تو جنگ نداره اما موقع طلب است، فرصت طلب است، در پشت سر تلاش میکنه که تخریب بکنه. او مردم هم قرآن کریم انگشت نما میکنه. الا الذین، مگر او کسانانی را، این مردمی هستند که به طریق صلح آلی تو سرش تعرض کردن نمیتونی.
الا الذين بجز از کسانی که یصلون می پیوندن الى قوم بسوی قوم بینکم که در بین شما و بینهم در بین او قوم میثاق تعهد محکم است، قرارداد صلح است. اینی قوم هم شما تعرض کردن نمیتونه. یعنی با کدام قومی که شما پیمان صلح داره، اگر یک دلی کافر دیگه بیا قطعی قوم معاهده بکنه، هم حلیف قسمی شوه، در هم پالوی از و استاد شوه، مثل که همی قوم شما قطع صلح داره تعرض نمیکنه، قوم دیگه که امرای از یا پیوست شده و هم در حکم از یا میره تعرض نمیکنه. پیغمبر علیه السلام وقتی که صلح حدیبیه شد، بعد از اعلان کرد هر قبیله عرب میتونه که با هر فریقی ما خود پیوند بده، یعنی بره و قطعش یک جا شوه. از او خاطر یک تعداد فرقه ها آمدن امرای مسلمان ها در پیمان شریک شدن و یک تعداد فرقه های دیگه امرای مشرکین مکه در شریک شدن. او نمو بود که همون کسایی که همون فرقه هایی که امرای مسلمان ها هم پیمان شده بودن، اونجا کفار مکه علیه ازها تیاری گرفتند و جنگ شروع کردن پنهان. چرا؟ فکر کردن که هم پیمانای از یا که مسلمان هست در مدینه است، خیلی دور است، خبر نمیشه بیا که هم حلیفایش اینجا تعارض بکنیم. خبر به پیغمبر صلی الله علیه وسلم رسید، اونجا آمادگی جنگ گرفت، چرا که اصل پیمان خودشان شکستانده بود. پیغمبر بدون آگاهی و خبر تیاری جنگ کرد. باز بعد از یا خبر شدن که مسلمانان بیا، ابو سفیان روان کردن اونجا، رفت با پیغمبر علیه السلام کلام کرد و گفت که جنگ نمیکنیم، اینطور از ما سهو شده. پیغمبر علیه السلام گفت نه، امکان نداره، چرا شما با هم پیمانای ما حمله کرده و ما گذاشتنی نیستیم. بعد از او مسئله فتح مکه شروع شد، چرا که اصل تعهدات یا کنده بود. از آیات قرآن کریم برای ما واضح بشه که نظام مقدس اسلام معاهدات یا پیمانا را خیلی احترام داره. البته این معاهدات و پیمانا صورتهای مختلف داره، در بین مسلمان با مسلمان، مسلمان با کافر. اون با کافر هم که پیمان بسته کردی خیانت در حقش نمیکنی. آلی هم موضوعات کفار همیطور است. یکی کفار حربیسته که قطعی تو جنگ داره، قطعی از هیچ نوع پیمان نمیشه الا که و سری صلح را پیش کنه خودشان ابتدا، و بعد از تو صلح را مصلحت ببینی، به فایده خود ببینی، باز قطعشان صلح میکنی. اگر تو اول پیشنهادی صلح میکنی ممنوع است، الله برای تو میگه صلح برای از پیش نکن، یا صلح روا پیش کده اما مصلحت نیسته، به نفع مسلمانان نیست، باز قطعش صلح را امضا نمیکنی. در غیر از او قطع کافر محارب زده رایستی، آلی دیگه هیچ راه نداره. یک کافر غیر محارب است، او قطعی تو جنگ نداره، او کافر که کدام پیمانا و قراردادایی میکنه در او خیانت کردن نیسته. کفاری که در افغانستان قبل از آمدن ناتو موجود بود، کارهای ملکی و گپار انجام میداد، امروز قطعی تو قرارداد امضا میکنه، یک سوزن شام خوردنش به تو حرام است. چرا؟ تو پیمان کردی، مسلمان هستی، این برای تو جایز نیست. از کافر حربی هم کی برای تو جایز میشه؟ وقتی که ای را برای کارهای عام المنفعه برای مجاهدین مصرف بکنی، نه به کارهای شخصی خود. مردم به کارهای شخصی خود میگه مال کافر است، اما وقتی برش میگی که برای مجاهدین بده، باز یک سوزن هم در مقابلشان خیانت نمیکنه. این معلوم شد که این فقط بندی شکم خود است و نعوذ بالله منفعت پرست یا برای شخصیت پرستی خودی کار میکنه. اسلام همیشه وفادار است به تعهدات، تا این اندازه که کدام قومی که تعهد داره دیگه مردم بیا قطعش پیوند بسته کنه، تو برای ازوام تعرض نمیکنی. یک طایفه ای او جاءکم، یا بیا این فریق دوم است که یارم کسی تعرض نمیتونه. او جاءکم، یا آمده برایتان حسیرت صدورهم، که تنگ است سینه هایشان، ای یقاتلوکم، از اینکه امرای شما جنگ بکنه. به تنگ آمده، جنگ خوش نداره امرای شما. او یقاتلو قومهم، یا جنگ امرای قومی خود بکنه. نه طرفدار قومی خود است، نه طرفدار شما، نه قطع شما جنگ داره، نه قطع قومی خود جنگ داره، و از جنگ بالکل خسته و ذله شده، نمیخواد که جنگ بکنه. این مردم هم شما تعرض کرده نمیتونه. ولو شاء الله لسلطهم، یا احسان الله متعال است که کافر در صف کافر استاد نمیشه، پشتیوانش نمیشه. هنوز هم برای تو میگه که مرا غرض نگی، نه امرای تو کار دارم، نه امرای قومی خود استاد هستم، من علایده نشسته هستم. این یک احسان الله متعال است. کافر ملت واحده است، باید یک دست شوند علیه مسلمانان تعرض بکنه، کل گیر از بین ببره. امروز اگه همین کفار دنیا یک جا میشه، مسلمانان سخت در حالت اضطراب و پریشانی قرار میگیرن که یک کم کم یک جام شدن، خلیکین یک جاییشان
از یک هدف دنبال نمیکنه. هر کس در افغانستان چشم خود دوخته که هر کدام از این افغانستان حسابداری کنه. انگلیس به خود کوشش میکنه، گروپ ها را در افغانستان هر کس بری خود گماشته. یک قدرتمند اینجا در افغانستان نیست که گروپ نداشته باشه و به نفع امو قدرتمند کار نکنه. یا در پارلمان، یا در میدان سیاسی، یا در میدان دفاع کردن، این گپا کلش موجود است. افسوس است که مسلمان اینقدر هدایات و اینقدر دستورات الله را در نظر نمیگیره، بازم فعالیت برای کافر انجام میده و میره غلام و چاکر از او جور میشه. به الله متعال در روز قیامت چی جواب میده؟ الله تو را آزاد حر پیدا کرده بود، خدمت برای دین میکردی، علیه کفر باید تو مبارزه میکردی، تو رفتی خود نوکری کافر شدی. بسیار سخت موضوع است. امروز زمین احزاب سیاسی ما بدانند که شما به خاطر در کرسی نشستن و رسیدن به ریاست یا وزارت، شما نعوذ بالله نوکری و چاپلوسی و غلامی کفار میکنی، سردمدارای کفر میکنی. بدانی که الله ذلیلتان میکنه. کسی که عزت غیر از الله در جای دیگه طلب میکنه، الله او را ذلیل میکنه. اگر یا میخوان که ما در کرسی میرسیم، نه در کرسی نمیرسی، او ذلت همیشه در حیات و زندگیتان همراهتان موجود است. از او خاطر هیچگاه این کار نکنه. الله متعال در قلب کفار رعب انداخته، یا یک جا نمیشه، یک جا شده، کم کم امیال هم در بینشان اختلاف خیلی قوی است. ولو شاء الله، اگر الله اراده میکرد، لسلطهم، مسلط میساخت، علیکم بالای شما، یعنی وارد جرأت و دلاوری میداد که قطع شما جنگ بکنه. فلقاتلوکم، خامخا جنگ امرای شما شروع میکرد، کلگی یک دست میشد. فین اعتزلوکم، اگر وا کنار گیری میکنه از جنگ امرای شما، فلم یقاتلوکم، جنگ امرای شما نمیکنه. یک شرط، و القوا الیکم السلام، پیش میکنه برای شما سری صلح را. دو شرط، فما جعل الله لكم عليهم سبیلا، نگردانید الله متعال لکم برای شما علیهم بالای ازوا سبیلا، گرفته که شما رای قتل ازوا را مساعد بکنی، بکشیش، تعرض سرش بکنی. نه سه شرط اینجا بیان کرد. اگر این طایفه ها سه شرط پورا کرد، کناره گیری از جنگ یکی، دوم سری صلح را برای شما پیش کرد و دیگه جنگ خوش نداره. این سه شرط اگر داشت، باز شما سرش تعرض نمیکنی، الله متعال برای شما اجازه نمیده که تعرض بکنیم. از همون خاطر است که اسلام هیچ وقت جنجال و ایگا کشکال به دست نآورده. کفر مانع است. اسلام میخواد قانون الله را در روی زمین تطبیق بکنه، به خاطر که امن قایم شود. این مردم مانع قایم شدن امن هستند. از همون خاطر کسی که شبهه را میکنه که اسلام سری جنگ در پیش گرفته، بزنه هر کس در دین خود بمانه. نه، اصل منظور در این دنیا خلافت است. خلافت نافذ کردن احکام الله در روی زمین است و این کفار مانع نافذ کردن احکام الله است. امروز ببینه حتی در کدام نقطه که پایشان رسیده نمیخوان که احکام الله تطبیق شود. در افغانستان پایشان رسیده، با وصفی که ما مسلمان ها مزایا و ثمرات تطبیق حکم اسلامی را دیدیم. طالبان نظام نداشتن، اداره نداشتن، هیچ از نگاه اداری بالکل فلج بودن، اما صرف بگوی حکم اسلامی را تطبیق میکرد، الا قصاص میکرد، سنگسار میکرد، دست قطع میکرد. چطور امن آمده بود؟ امروز جامعه جهانی فقط افغانستان در محاصره خود قرار داده که کارا را شما انجام داده نمیتون. ببینی این مردم ها فقط مانع است برای از اینکه امن نبیاد. جنجال، کشکال، بدبختی در هر مملکت موجود باشه. چرا؟ زمینه مداخله برای ازوا هموار باشه. حالی یا که هر قدر شورشار از زیاد میکنه به این خاطر که بهانه برشان پیدا شده که نه باقی بمانه در افغانستان. خودی مردم افغانستان چیخ میزنه تلویزیون ها، اگر یا بره امن از بین میره. کلشان همی خودی مسلمانای ما چیخ نمیزنه، چیخ میزنه. یا اینطور یک زمینه را مساعد کرده که تو خود از پایش گرفته رویستی که نرو بیشی. اینی طور حالت ما را رسانده. الله رحم بکنه. علت چیست؟ علت است که از کتاب الله دور زندگی کرده.